سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوباره اومدیم با یه ویدئوی آموزشی. اگر از طریق یوتیوب ما رو دنبال میکنید و ویدئوهای ما رو میپسندید، حتما ما رو سابسکرایب بکنید و با لایک ها و کامنت های خودتون به ما انرژی مثبت بدید. خب، من توی این ویدئو میخوام در ارتباط با بحث وزن و وزنگیری توی جوجه های گوشتی صحبت بکنم. هدف از پرورش مرغ گوشتی رسیدن به وزن ایدئال با ضریب تبدیل مناسبه. اگر در مورد ضریب تبدیل نمیدونید، من در قسمت بالا یه لینک در واقع ویدئو رو قرار میدم در مورد ضریب تبدیل، حتما رو ببینید. و در حال حاضرم که دارم صحبت میکنم توی صفحه اول یوتیوب قرار داره و بازدیدهای خوبی هم گرفته. وزن گیری توی مرغ گوشتی بسیار مهمه. شما باید وزن روز اول ورود جوجه خودتون رو حتما داشته باشید، چون این وزن تأثیر بسیار زیادی داره روی وزن آینده جوجه ها. و حتما باید دقت بکنید که وزن گیری در جوجه ها وابسته به در واقع سیستم دانخوری، رسیدگی روزهای اول پرورش و هفته اول پرورش داره. و هرچه شما پرورش مناسب و کیفیت دان مناسب و جوجه مناسبی داشته باشید، میتونید به وزنهای خوب برسید. هدف از در واقع وزنگیری رسیدن و پرورش رسیدن به وزن 180 تا 190 گرم در هفته اول و رسیدن به حدودا وزن 450 گرم در پایان هفته دوم سن 14 روزگیه. خب این جوجه تو روز اول حدودا 43 گرم وزن داشت. جوجه خیلی خوبیه، کیفیت دانه مناسبی هم داره. و میخوام بگم که الان مشکلی که اینجا وجود داره چیه. ما همیشه در مورد خوبی های گله ها صحبت میکنیم، اما الان میخوام در مورد مشکلی که اینجا وجود داره. ببینید، وقتی شما میخواد پرورش متراکم بدید، باید به تجهیزات خودتون نگاه بکنید. من در مورد تراکم خیلی صحبت کردم، یه پلیلیست بالا برای شما قرار میدم در موردش ویدیوهاشو ببینید. ولی ببینید که اینجا که امروز سفره دان جمع‌آوری شده، تعداد دانخوری های بشقابی بسیار کمه برای این تعداد جوجه. باید اینجا دانخوری های در واقع سینی هم استفاده بشه حتما، و جوجه ها نباید منتظر دان بمونن، منتظر دان خوردن بمونن. ببینید، اینا تا با توجه به ماهیت در واقع دانخوری حدودا تا سن 15-16 روزگی میتونن داخل این دانخوری ها برن. و چون جوجه ها سلسله مراتب اجتماعی دارن و اونایی که قلدرترن ابتدا دان میخورن، اجازه دانخوری به بقیه رو نمیدن. پس حتما باید دقت بکنید که تجهیزاتی که شما دارید در واقع ازش استفاده میکنید متناسب باشه با تعداد جوجه شما، و این خیلی تأثیر میذاره رو عملکرد روزهای اول پرورشتون. پس حتما به این نکته توجه بکنید و دقت بکنید روی این قضیه. خب، روز اول وزنگیری باید داشته باشید، روز چهارم و روز هفتم، همچنین روز چهاردهم وزنگیری ها خیلی مهمه. در مورد وزنگیری که یک آیتم بسیار مهمیه، من باید بارها صحبت بکنم در این مورد و ویدیوهای زیادی رو برای شما به اشتراک بگذارم. اما اینکه شما دان خوب و جوجه خوبی داشته باشید، کیفیت پرورش شما هم بسیار مهمه. ببینید، این جوجه کاملا در سالن پخشه، حتی تو سن 4 روزگی داریم از هواکش استفاده میکنیم برای اینکه هوادهی بسیار مهمه. با اینکه تعداد دانخوری ها کمه و تعداد آبخوری ها با تعداد جوجه معمولا مناسب تعبیه نشده، که این رو وزن هفته اول خیلی تأثیر میگذاره. یعنی هر جوجه باید فرصت این رو داشته باشه که بتونه به دانه آب دسترسی داشته باشه. پس برای همین، برای اینکه وزن مناسبی از گله میخوایم، حتما باید به این نکات توجه بکنیم. وزن هفته اول شما هر چی مطلوب باشه به شما کمک بیشتری میکنه. یک مثالی که در این مورد وجود داره اینه که اگر جوجه شما تو هفته های اول پرورش 1 گرم دانه بیشتر مصرف بکنه، 1 گرم وزن بهتری داره. و هر جوجه اگر 1 گرم وزن بیشتری داشته باشه، در انتهای دوره حدودا 10 گرم وزن مطلوب تری نسبت به گله که در واقع 1 گرم وزن کمتری تو هفته اول داره. بس وزن هفته اول بسیار مؤثر رو وزن کل دوره.
ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید. در انتها هم اگر ویدیوهای ما رو تو یوتیوب میپسندید حتما سابسکرایب بکنید و با لایک ها و کامنت های خودتون به ما انرژی بدید. ممنونم از نگاه قشنگ شما.